سفچه میخوری شیشی گه یا قرصه کنی کنی این برای محبت به وطن کشور خودشید شعرتون نخونید شعر خون خیلی شعر خون آنم شد کتاب میدان سخن ولی حد به هنر نیست دیوانی چمن خودمون دادمی منزل حد به خبری نیست درود و سلام مرا بپذیرید استاد عزیز به شهری باستان شهری پنجتین خوش آمدید یک دو بیتی از استاد لایق شنوید ایا مادر مدار من تو بودی گلی اول بهار من تو بودی نخوشتر چشمه شیر و سرودم بس سرچشمه دار من تو بودی دلم خواهد روم بر کوی مادر وجودم پر شود از بوی مادر تمامی روی دنیا را دوستم مرزوش میگیره ندیدم روی خوش جز روی مادر تو بنشستم دم چند بگریستم زی اندوه و غم مادری پیرم دلیغا چراغ بخت و تقدیرم دلیغا تو بودی بر سرم بودم فلک گیر کنون به تو زمین گیرم دلیغا کجای مادری جان پرور من خدای عمر من پیغمبر من سرم در بستر مرگ است امروز بیا از گور و بنشین بر سر من قربانی تو ای مادر قربان گشته آبادی این جهانی ویران گشته پیدای تو ماییم در این دنیا لیک تو در دل خاک رفته پنهان گشته فقط تمنا کنید و دعا کنید برای دخترتون